با خواهش برادران غریب از دفتر غریبان، امروز در مشامم بوی جوی تاجیکستانم رسید، بوی جوی باغ و بستان و گلستانم رسید، بوی خار و ارچزار و سبززارانش دم در مشام قلب بارانبار گریانم رسید. مادرم آن سو و من این سو، بین ما کوهی بلند، آهی دل بر جیگر آن دل پریشانم رسید. درد من این دفتری هر یک مهاجر بچه است، این غریبی ها عزیزان بر دل و جانم رسید. من نیز یکی از فرزند دور از وطن مادر به مثل شما غریب هستم. غمی دور از وطن بودن نمی چشمان مایان شد، که مادر از فراق دوری ما دیده گریان شد. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی.